با سلام و عرض ادب خدمت دوستان گرامی. من امیدوارم هستم، دانشجوی مقطع کارشناسی و رشته نقشه کشی و طراحی صنعتی. امروز در خدمت شما هستم با مدل کردن BMW X6 در SolidWorks و بیشتر کارمون تو قسمت سورفیس هست و با دستورات مثل اکسترود، سویپ، لافت و فایل دو باندری کار داریم و ابتدای کار باید رو پلنمون 3 تا پلن داریم اینجا و یه پلن دیگه که درست خواهیم کرد. عکسامون رو جایگذاری میکنیم، عکسایی که تو فایل واسطون قرار گذاشتم. این عکس‌ها رو خدمتتون میگم. با این اندازه ها کار داریم، واسه از این اندازه ها چیز میکنیم. بعد عکسای برش خوردمون اینا رو تو پلنمون جایگذاری میکنیم. ابتدا رو پلن فرانت یه اسکچ باز میکنیم و تو قسمت تولز اسکچ تولز اسکچ پیکچر رو انتخاب میکنیم و نمای روبرمون رو چی انتخاب میکنیم. بعد اگه توجه کرده باشین تو عکس نوشته 4877 ولی ما 4890 اینجا میزنیم چون یکم برشش نامناسب بوده، واسه همین زیاد مثلا تراز نمیشه تو چیز. حالا بعدم خودتون میفهمید. بعد اینو میتونیم با استفاده از فول ایمیج یکم کم رنگ ترش کنیم. خب یه قطع تقارن واسش میکشیم چون بعدا نیازمون هم میشه، الان نیازه البته، و اندازه بهش میدیم 4890. از اسکچ خارج میشیم، پلن رایت انتخاب میکنیم، اسکچ رو میزنیم، بعد همین کار رو باز تکرار میکنیم تو تولز اسکچ تولز رو و بعد اسکچ پیکچر رو انتخاب میکنیم، نمای رو چیزش رو جلوش رو میزنیم. خط تقارن واسش میکشیم. طولش 1000 و چقدر بود؟ 983 بود فکر کنم. رو بندازیم تو عکس. بله خب یا معمولا درست در نمیاد و ما 1983 میزنیم و به خاطر اینکه زیاد فکر نکنیم یه تقسیم میزنیم، تقسیم بر 2 میکنیم. خب خط تقارن دیگه از وسط عمود میکنیم ورتیکال باشه. بعد ارتفاعمون 1696 بود. خب این طول کلمونه. نه توجه کرده بودیم باشیم بالا 2227. بعد میایم نقطه وسطش رو
نقطه خط تقارن عمودیمون تراز میکنیم. خب خب میبینیم که نقاط هم دقیق رو چیز هست. خب درست. نگاه کنید یکم از تایرش اومده پایین، پس باید این هم یکم از تایرش بیاد پایین ها. همینی که رو به رو اونو میگم. ادیت اسکچ بود بزنیم. بعد این هم یکم بیاریم پایین. باید دیگه تراز کنیم. از اسکچ بیاریم بیرون. اسکچ دومون رو بزنیم. خب همینجوری یه خط میزنیم. یه خطی که با زیرینش درست باشه. خب اون زیاد مهم نیست. خب همینجوری این اسکچ رو حذف میکنیم ها. نگاه کنید کجاست. این باید یکم بالاتر بره. خب تکونیم باید یکم از تایرش بیاد بیرون. خب اسکچ رو حذف کنیم دیگه، به دردمون چی نمیخوره. اینم خطی که زده بودیم رو حذف میکنیم. الان درست شد. بعد از نمای بالا تاپ پلن دیگه یه اسکچ دیگه انتخاب میکنیم مثل دفعه قبل. اسکچ پیکچر نمای بالا رو انتخاب. این من یه اسپیس میزنم و کل نما رو میاره دیگه. خب اینم طولش رو 4000 چقدر بود؟ 890. اینم دقیق. خب اوکی رو میزنیم. اینم درست شد. خب تو رایت پلنمون، واسه رایت پلنمون یه پلن دیگه روبرون میزنیم. چقدر باشه فاصلمون؟ 4890. خب درست. اگه اون طرفی زد فلیپ رو بزنیم رو به طرف دیگه میزنیم. خب
رو پلن دیگه‌مون یه اسکچ انتخاب میکنیم، بعد مثل دفعه قبل اسکچ پیکچر، بعد نمای عقب. چقدر بود؟ 2227. خب تراز میکنیم دقیق رو نقطه ای که باشه. خب همه چی درست. خب فول ایمیج کم رنگشو میکنیم چون بعدا واسه درد سر میشه. خب این قسمتمون به پایان رسید. تو قسمت بعدی شروع به مدل کردن.